بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با بحث رعایت حقوق در اسلام و بحث صله رحم در اسلام در خدمتتان می باشم. در نشست‌های گذشته مسائلی پیرامون صله رحم به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد و عنوان شد بر این که رعایت کردن حقوق خویشاوندان بر تک تک افراد واجب می باشد و رعایت کردن حقوق خویشاوندان بر هر دو قشر زن و مرد واجب می باشد. و همانطوری که در نشست‌های گذشته عنوان شد بر این که رعایت کردن حقوق خویشاوندان با توجه به آیات کریمه قرآن کریم و سنت پاک نبوی در واقع درجاتی می باشد. در رأس حقوق حق الله واحد عز وجل و حق پیامبرش علیه الصلاة والسلام و پس از اون حق والدین و به ویژه حق مادر. و در این راستا در نشست‌های گذشته مسائلی عنوان شد. در نهایت نشست گذشته به اینجا رسیدیم بر این که در واقع در مورد رعایت کردن حقوق خویشاوندان آیات فراوانی در قرآن کریم داریم و عنوان شد بر این که الله واحد عز وجل پس از ذکر حق خودش و راهنمایی بندگانش در مورد رعایت حق الله واحد عز وجل و پس از یادآوری به حقوق والدین، اونجاست که در مرتبه بعدی حقوق خویشاوندان ذکر می‌فرمایند. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدین احسانا وبذی القربى. در نهایت نشست گذشته اشاره داشتیم به یک روایتی از روایت‌های بسیار مهم و زیبا که از جانب سرور بشریت علیه الصلاة والسلام ثابت شده و در واقع به نسل‌های بعدی از جمله نسل ما رسیده. اینجاست که پیامبر علیه الصلاة والسلام می‌فرمایند که با توجه به این آیه کریمه واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا، فقط الله ذوالجلال را پرستش کنید و هیچ گونه شریکی برای او قائل نباشید. و در اون روایت پیامبر علیه الصلاة والسلام می‌فرمایند و حق الله علی العباد ان یوحدوه ولا یشركوا به شیئا. از حقوق الله ذوالجلال بر بندگانش این است که او را پرستش کنند و برای او شریکی قائل نباشند. یعنی این که فقط و فقط پرستش مختص الله ذوالجلال باشد. یعنی این که یک مسلمان بایستی یکتا پرست باشد. یکتا پرستی در دین مبین اسلام از جایگاه مهمی برخوردار می باشد. یکتا پرستی در مقابل بت پرستی قرار می گیرد، چرا که در طول تاریخ از عهد نوح علیه السلام تا عهد پیامبر علیه السلام تا عصر حاضر خودمان ملاحظه می شود که متاسفانه بت پرستی ترویج می شود و این بت پرستی دقیقاً در مقابل یکتا پرستی قرار می گیرد. و اینجاست که فرمان الله واحد عز وجل که ای بندگان من مواظب باشید به سمت و سوی بت پرستی نروید، خودتان را به بت پرستی آلوده نکنید. و اینجاست که الله ذوالجلال بندگانش راهنمایی می‌فرمایند که فقط و فقط من الله به عنوان آفریدگارتان پرستش کنید
و همان گونه که عرض شد پیامبر علیه السلام در اون روایت زیبا میفرمایند که از حقوق الله واحد عز وجل بر بندگانش این است که فقط و فقط او را پرستش کند و در رأس حقوق همانطوری که عرض شد حق الله واحد عز وجل می باشد و اینجاست که الله ذوالجلال در این آیه کریمه و در کل قرآن کریم از حقوق خودش در رأس حرم و در رأس حقوق یاد می‌فرمایند. در همین آیه کریم می‌فرمایند که واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا، بعد چی می‌فرمایند؟ و بالوالدین احسانا. پس در رأس حقوق رعایت کردن حق باری تعالی و بالوالدین احسانا. بعد الله واحد عز وجل به حقوق پدر و مادر یادآوری می‌فرمایند. به بندگانش می‌فرمایند که ای بندگان من مبادا از رعایت کردن حقوق والدینتان غافل شوید. مبادا در واقع شیطان برای شما وسوسه کند و در حق پدر و مادرتان جفایی داشته باشید. و بالوالدین احسانا. در آیات زیادی داریم در قرآن کریم بر این که الله ذوالجلال به رعایت حقوق پدران و مادران اکیداً توصیه می‌فرمایند. تحت هر شرایطی رعایت حقوق پدر و مادر واجب می باشد. هیچ گونه در واقع عذری نمیتواند باشد، هیچ گونه دلیل و برهانی برای کسی نمیتواند باشد بر این که برای خودش دلیل تراشی کند به این دلیل و این دلیل و این حجت و این برهان من رعایت حقوق پدر و مادرم رعایت نمی کنم به هیچ وجه. و این در واقع به فرزندان گرامی این را اکیداً توصیه می کنم که تحت هر شرایطی که باشد حقوق پدر و مادر رعایت کنید و از حقوق آنها غافل نباشید. چرا که هر فردی که خوشبختی دنیا و آخرت، رستگاری دنیا و آخرت بخواهد، این رستگاری بایستی در رعایت کردن حقوق پدر و مادر جستجو کرد. محال است که فرزندی بخواهد به رستگاری برسد، به خوشبختی برسد و در مقابل در اونجا از حقوق والدینش غافل باشد. این از محالات است. پس هر شخصی که بخواهد هم خوشبختی دنیا داشته باشد و هم خوشبختی آخرت بایستی که حقوق پدر و مادر رعایت شود. و همان گونه که در روایت های زیادی داریم و در نشست های گذشته هم به اون اشاره داشتیم بر این که پیامبر علیه السلام نه تنها به در واقع رعایت حقوق پدر و مادر به طور عموم و علی الخصوص رعایت حقوق مادر فقط توصیه می‌فرمایند، بلکه می‌فرمایند که اون شخصی که اون فرزندی که بخواهد وارد بهشت شود حقوق مادرش به طور کامل با تمام جزئیاتش رعایت کند. چقدر جالب می‌فرمایند فلزم رجلیها فثم الجنه. سبحان الله. یعنی ملازم پای مادرت باش، پابوس مادرت باش، چرا که بهشت زیر پای مادرت می باشد. و در معنای این روایت صحیح الزم رجلیها فثم الجنه در واقع جمله زیبایی و شیوایی عنوان می شود که الجنة تحت اقدام الامهات. این الجنة تحت اقدام الامهات حدیث نیست، اما معنای همون حدیث الزم رجلیها فثم الجنه، این جمله زیبایی برگرفته شده از همین روایت صحیح. الجنة
تحت اقدام الامهات، یعنی بهشت زیر پای مادران می باشند. مقصود این است که اون فرزندی که بخواهد وارد بهشت شود بداند که یکی از اسباب مهم داخل شدن فرزند به بهشت مادرش می باشد. و اینجاست که الله ذوالجلال می فرمایند و بالوالدین احسانا. بیهوده نیست فرمایش الله ذوالجلال که در وهله اول از حقوق خودش یادآور کند، در وهله اول از حقوق خودش یادآوری کند به بندگانش و به بندگانش بگوید که ای بندگان من، بر شما واجب می باشد در رأس امور که پروردگارتان را پرستش کنید و مبادا برای او شریکی قائل باشید. در وهله دوم، در مرتبه دوم می‌فرمایند که ای بندگان من، حقوق پدر و مادرتان بسیار مهم می باشد. و بعد می‌فرمایند که واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا و بالوالدین احسانا و بذی القربى. توجه فرمودید؟ و بذی القربى. اینجاست که مد نظر برنامه ماست، اینجا که شاهد اصل برنامه ما می باشد که حقوق، رعایت کردن حقوق خویشاوندان تحت مصطلح صله رحم. چگونه در نشست‌های گذشته عنوان شد بر این که در واقع یک مسلمان با توجه به دیدگاه ربانی و دیدگاه نبوی این است که بر او واجب می باشد که حقوق خویشاوندان خودش رعایت کند. توجه فرمودید؟ بعد از رعایت و بالوالدین احسانا و بذی القربى، این اهمیت و جایگاه رعایت حقوق خویشاوندان میرساند. الله ذوالجلال رعایت کردن حقوق خویشاوندان بعد از رعایت کردن حقوق والدین ذکر فرمودند. پس اینجاست که حال خویشاوندان چه کسانی می باشند؟ خویشاوندان کسانی هستند که با یک شخص صله رحم دارند، خویشاوندند، از محارم او می باشند. و این در واقع یک بحث وسیعی است که در نشست‌های گذشته به اون اشاره داشتیم. از خویشاوندان کسانی هستند که محرم می باشند، یعنی نمی توان با اونها چه در واقع وصلت کرد، ازدواج کرد. از محارمی از خویشاوندان در واقع افرادی هستند که از خویشاوندان هستند، از محارم می باشند، اما در واقع حرمتی بین اونها نیست، یعنی می توان با اونها ازدواج کرد. و در نشست‌های گذشته در مورد حقوق هر کدام از اینها عنوان شد. به عنوان مثال در رأس رعایت کردن حقوق همانطوری که عرض شد این که حق مادر بایستی رعایت شود و پس از اون حقوق دختر، حقوق خواهر، حقوق همسر و در رأس حقوق خویشاوندان حقوق خاله و عمه عنوان شد. اینا همه خویشاوندانی هستند که در واقع خویشاوندان هستند و از محارم هستند. به عنوان مثال عمه و خاله از خویشاوندان می باشند و پیامبر علیه الصلاة و السلام در مورد خاله می فرمایند الخاله بمنزله الام، همان گونه که در نشست‌های گذشته در مورد این روایت کاملا شرح داده شد. الخاله بمنزله الام یعنی این که خاله جایگاه مادری دارد، یعنی این که احترام و تقدیر به خاله همانند احترام چه مادر می باشد. در غیاب مادر خاله مادر می باشد، نقش مادری می تواند بازی کند، جای خالی مادر می تواند پر کند. پس توجه فرمایید، حال عمه و خاله از خویشاوندان می باشند اما محرم انسان هم می باشند، چرا که نمیتوان با یک فرد نمیتوان با عمه خودش و خاله خودش ازدواج کند، اما به عنوان مثال یک شخص میتواند با
دختر خاله خودش، دختر عمه خودش ازدواج کنند. پس توجه فرمایید اینجاست که مراتب و درجات خویشاوندی مشخص می شوند. خاله در یک مرتبه می باشد که از محارم و محرم می باشد، دختر خاله در مرتبه دیگری می باشد اما از خویشاوندان. و اینجاست که الله ذوالجلال می فرمایند که واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا و بالوالدین احسانا و بذی القربى. خویشاوندان خودتان داشته باشید، حقوق اونها را رعایت کنید. پس اینجاست که رعایت حقوق خویشاوندان یکی از موارد مهمی می باشد و اینجاست که در شریعت اسلامی اگر خوب دقت کنیم روایت های زیادی داریم در این راستا. روایتی داریم انس بن مالک شاگرد ممتاز رسول الله علیه الصلاة والسلام و رضی الله عنه، در این راستا روایتی از سرور خودش میفرمایند که عن انس بن مالک رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه و سلم. انس بن مالک این شاگرد ممتاز و مخلص رسول الله علیه الصلاة والسلام میفرمایند که سرورم پیامبر علیه الصلاة والسلام فرمایش دادند که من سره ان یبسط له فی رزقه و ینسأ له فی اثره فلیصل رحمه. توجه فرمایید آیات فراوانی داریم در مورد رعایت کردن حقوق خویشاوندان. کلمه ذی القربى در قرآن کریم به معنای خویشاوندی. در این راستا هم پیامبر علیه الصلاة والسلام می‌فرمایند که هر کسی که بخواهد که در مورد در واقع رزق و روزی خوبی داشته باشد، در جانب رزق و روزی فراخی داشته باشد، تنگ دست نباشد، حقوق خویشاوندانش رعایت کند. و همچنین هر کسی که بخواهد در مورد در واقع نوه‌های خوبی داشته باشد، عقب خوبی داشته باشد، تا اینکه الله واحد عزوجل در مورد عقب خودش و نسل خودش برکتی بیندازد، باز هم بایستی حقوق خویشاوندانش رعایت کنند. پس به طور عموم در نهایت این نشست عرض کنم بر این که رعایت حقوق خویشاوندان هم در قرآن کریم و هم در سنت پاک نبوی بیان شده است و بر اون تأکیدات فراوانی شده است. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.